من یه روز بیش از حد معاشرت میکنم، بعد روز بعد حس میکنم باید برم تو یه جنگل یه هفته گمشم و پیدام نشه. با همه خوبم ها، میگم میخندم حرف میزنم، بعد یهو دیگه انگار هیچی نیست. یهو انگار قلبم خاموش میشه. یه روز همه آدما رو دوست دارم، بعدش دیگه حتی حوصله صدای خودم هم ندارم. دلم میخواد برم توی جنگلی درگیری پشت دیواری چیزی اصلا هیچی نشنوم، هیچی نبینم. بعد من اصلا آدم سرد، یعنی من سرد نیستم، فقط زیادی حس کردم، زیادی زندگی کردم انگار دنیا رو. بعد بقیه هم میخندن، میگن این دیوونه است. کارهای خودشون رو نمیگن، منو فقط میبینن، نمیگن چیکار کردن با من. دیوونه نیستم، من فقط زیادی آدمم. من از دیوانه ها دیدم هزاران عاقل